قسمت سوم از مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام رئیس جمهور روسیه ولادیمیر پوتین در آنها می‌درخشد. بوریس نمتسوف، سیاستمداری که علیه تاریکی ایستاد. این داستان حقیقی است. فصل اول، مردی از نیژنی نووگراد. بوریس نمتسوف سیاستمداری که به نماد شجاعت و ایستادگی در برابر استبداد تبدیل شد. در 9 اکتبر 1959 در شهر ساحلی سوچی به دنیا آمد. و از همان کودکی پر انرژی، باهوش و مبارزه طلب بود. در دوران شوروی نمتسوف در رشته فیزیک نظری تحصیل کرد و دکترای خود را دریافت کرد. اما سقوط دیوار آهنین مسیری جدید برای او گشود. در اوایل دهه 1990 پس از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی، بوریس یلتسین رئیس جمهور وقت روسیه نمتسوف را به عنوان فرماندار منطقه نیژنی نووگراد منصوب کرد. در آن زمان این منطقه یکی از نقاط کلیدی در گذار روسیه به اقتصاد باز بود. نمتسوف با پشتکار و شجاعت اصلاحات اقتصادی را اجرا کرد که نیژنی نووگراد را به الگویی برای سایر مناطق روسیه تبدیل کرد. او به جای رویکرد دستوری شوروی، آزادی اقتصادی را ترویج کرد، خصوصی سازی شرکت‌های دولتی، جذب سرمایه‌گذاری خارجی و ایجاد مشوق‌های اقتصادی برای کسب و کارهای کوچک. برنامه‌های او نه تنها به توسعه اقتصادی کمک کرد، بلکه استاندارد زندگی مردم منطقه را نیز بهبود بخشید. یکی از همکارانش بعدها گفت: نمتسوف نه فقط یک سیاستمدار بلکه یک رهبر بود، کسی که به مردم امید میداد. حضور در دولت یلتسین. عملکرد درخشان نمتسوف در نیژنی نووگراد توجه یلتسین را به خود جلب کرد. در سال 1997 او به عنوان معاون نخست وزیر روسیه منصوب شد. در این نقش او اصلاحاتی را در بخش انرژی و مبارزه با انحصارگرایی آغاز کرد. بسیاری نمتسوف را جانشین احتمالی یلتسین می‌دانستند، اما ظهور ولادیمیر پوتین این رؤیا را از بین برد. نمتسوف بعدها گفت: وقتی پوتین به قدرت رسید فهمیدم که دوران امید و آزادی در حال پایان است. رهبر اپوزیسیون. پس از خروج از دولت، نمتسوف به یکی از برجسته ترین منتقدان پوتین تبدیل شد. او از سیستم کرملین به دلیل سرکوب آزادی‌ها، فساد گسترده و نقض حقوق بشر انتقاد کرد. در سالهای 2000 او در اعتراضات خیابانی و راهپیمایی‌های بزرگ علیه کرملین حضور فعالی داشت. تلاش او برای متحد کردن اپوزیسیون نشانی از تعهدش به دموکراسی بود. او در سخنرانی در سال 2008 گفت: ما نمیتوانیم در برابر این رژیم ساکت بمانیم. اگر امروز ایستادگی نکنیم، فردا دیگر فرصتی نخواهیم داشت. فساد در المپیک سوچی. یکی از مهمترین اقدامات نمتسوف انتشار گزارشی درباره فساد در پروژه‌های المپیک زمستانی 2014 در سوچی بود. این گزارش نشان داد که میلیاردها دلار از بودجه عمومی به شرکت‌های وابسته به نزدیکان پوتین منتقل شده است. نمتسوف در گزارش خود نوشته بود: المپیک سوشی نه یک افتخار ملی بلکه یک کلاهبرداری بزرگ بود. این گزارش‌ها واکنش‌های تندی از سوی کرملین برانگیخت. رسانه‌های دولتی سعی کردند او را تخریب کنند و او بارها تهدید شد. اما نمتسوف به افشاگری‌هایش ادامه داد. یکی از نزدیکان او بعدها گفت: او می‌دانست که هر کلمه‌ای که می‌گوید می‌تواند آخرین کلمه‌اش باشد، اما هیچ وقت توقف نکرد. شبی که روسیه شوکه شد. 27 فوریه 2015 شب آرامی در مسکو بود. بوریس نمتسوف پس از صرف شام در رستورانی در نزدیکی کرملین همراه آنا دوریتسکایا، مدل اوکراینی، در حال قدم زدن روی پل بولشویی موسکروفسکی بود. این پل با منظری خیره کننده از کرملین یکی از نمادهای مسکو است، اما آن شب به صحنه یکی از مرموزترین قتل‌های سیاسی روسیه تبدیل شد.
لحظاتی قبل از نیمه شب یک خودروی سفید به نزدیکی نمتسوف رسید. مهاجمان از داخل خودرو 4 گلوله شلیک کردند که به پشت، قلب و سر او اصابت کرد. نمتسوف در جا کشته شد. تحقیقات و ابهامات. قتل نمتسوف موجی از شک و اعتراض را در سراسر جهان برانگیخت، اما تحقیقات درباره این قتل به سرعت با ابهامات و تناقضات مواجه شد. با وجود تعداد زیادی دوربین مداربسته در منطقه، هیچ یک از تصاویر ضبط شده از آن شب منتشر نشد. 5 مرد از منطقه قفقاز به اتهام دست داشتن در قتل بازداشت شدند، اما بسیاری معتقدند که این افراد فقط اجرا کنندگان قتل بودند و آمران اصلی در سایه باقی ماندند. دادگاه حقوق بشر اروپا بعدها روسیه را به دلیل تحقیقات ناکافی در این پرونده محکوم کرد. میراث نمتسوف. مرگ نمتسوف الهام بخش جنبشی جدید در میان مخالفان پوتین شد. هزاران نفر در مسکو و دیگر شهرهای جهان به خیابان‌ها آمدند تا یاد او را گرامی بدارند. امروز در بسیاری از کشورها خیابان‌ها و میدان‌هایی به نام او نامگذاری شده است، اما در روسیه تلاش‌ها برای پاک کردن نام او از حافظه عمومی ادامه دارد. یکی از همکارانش درباره او گفت: بوریس نمتسوف مردی بود که هرگز تسلیم نشد. او برای دموکراسی جنگید و به خاطر آن جان داد. تهیه شده از مجموعه گزارش‌های خبری BBC نیوز، گاردین، واشنگتن پست، نیویورک تایمز و کتاب‌ها و مقالاتی از کارن داویشایا و وینتر از کامینگ از گاری کاسپاروف و همچنین گزارش‌های حقوق بشری آمنستی اینترنشنال و هیومن رایتس واچز و وبسایت‌های رادیو فری یورپ، رادیو لیبرتی و دسپکتور. سپاسگزاریم که در این مستند نیز همراه بودید. در پایان تصاویری از حقیقت مشاهده کنید.